این روزا نمک‌های خیلی زیادی رو توی بازار می‌بینید. از نمک دریا بگیرید تا نمک صورتی و نمک آبی که برای هر کدوم هم ادعاهای درمانی متفاوتی میشه که توی این ویدیو به صورت جزئی در رابطه با همشون صحبت می‌کنیم. اول اصلا بریم سراغ همین نمک‌های معمولی که تو بازار هست و ما از اونها استفاده می‌کنیم. این نمک معمولی یا نمک سر سفره نمکیه که از سنگ نمک گرفته میشه. بعد از اینکه میبرن کارخونه تصفیهش میکنن، خالص سازیش میکنن، جوری که بیش از 98% NaCl میشه و این نمک رو بعد از اینکه این مراحل گذرون میان به شکل خیلی پودری در میارن و که راحت توی غذا و آب و اینا حل بشه و برای اینکه به هم نچسبه یه سری ترکیبات به نام ترکیبات ضد کلوخه‌ای هم به اون میزنن و بعد از اون میان با یود هم غنی سازیش میکنن. این غنی سازی با یودش بیشتر توی کشور ایران انجام میشه، چرا که ما یکی از کشورهای فقیر در زمینه یود بودیم و این غنی سازی باعث شد که خب طیف گسترده از مردم از فقر یود نجات پیدا کنن. بعد که این مراحل خب تمام شد وارد بازار میشه. این نمک نسبت به سایر نمک‌هایی که می‌خوایم با هم بررسی کنیم شوری بیشتری داره، چون خالص‌تر هست و به خاطر همین طعم شوری رو شما بیشتر حس می‌کنه و دونه‌اش هم ریزتر. فقط یه نکته‌ای که باید دقت کنین، این نمک چون با یود غنی شده و سایر نمک‌ها با یود غنی نمیشن، این یود خیلی حساس به حرارت و رطوبت و نور و اینها هست و ما همیشه پیشنهاد می‌کنیم اول نمکو که کم مصرف کنید، ولی موقع مصرف سعی کنید همیشه در مراحل انتهایی پخت یا نزدیک به سفره استفاده کنید که موقع حرارت دهی اینها این یود از بین نره و تا جایی که میشه وارد بدن. دومین دسته از نمک‌های دریا هستن. این نمک‌ها مراحل تولیدش اینجوریه که میان اطراف دریاها یا دریاچه‌های شور یه سری حوضچه ایجاد میکنن و بعد از اینکه آب تبخیر شد و نمک رو استخراج میکنن. حالا یا میفرستن کارخونه تصفیه میشه یا به همون روش سنتی بسته‌بندی میکنن و وارد بازار میکنن. معمولا دونه‌های درشتری دارن و علاوه بر اینکه سدیم دارن حاوی ترکیباتی مثل کلسیم و منیزیم اینا هم هستن، ولی فقط حاوی ترکیبات خوب نیستن و میتونن حاوی ترکیباتی مثل سرب، جیوه، حتی ارسنیک و حتی میکروپلاستیک ها باشن، به خاطر اینکه خب این روزا دریاها زیاد مکانهای تمیزی نیستن دیگه و ما انواع آلودگی ها به خصوص در قسمت سواحل داریم که اینها میتونن وارد نمک بشن و خودش میتونه خطر مسمومیت زایی برای ما ایجاد کنه. علاوه بر اینها این نمک ها مقدار شوریشون یکم کمتره، چرا گفتیم خالص سازی نمیشن و این خالص سازی نشدنشون باعث میشه که شما طعم شوری کمتری حس کنید و در مقادیری که مصرف میکنین ممکنه نیاز به مصرف نمک بیشتری داشته باشین که همینجا یه زنگ خطر براتون به صدا در میاد که حواستون به دریافت سدیم روزانه‌تون باشه. در نهایت اگه میخواین نمک دریا استفاده کنین، پیشنهاد میکنم از نوعای تصفیه شدهش استفاده کنین که حداقل یک سری آزمایشات روی اونها صورت گرفته باشه و مطمئن باشین که حاوی فلزات سنگین نیست. نمک بعدی میشه نمک صورتی که از معادن نمک توی پنجاب پاکستان خب استخراج میشه. این نمک هم جزو نمک‌های گرون محسوب میشه و رنگ قرمزش به خاطر اکسید آهنی هست که داخلش قرار گرفته. علاوه بر سدیم میتونه حاوی منیزیم و آهن و برخی از ترکیبات دیگه باشه، ولی باز همین نمک هم میتونه حاوی فلزات سنگین و برخی از ناخالصی ها باشه که با وارد شدن تو بدن میتونه برای ما دردسر ایجاد کنه. باز نوع نمکی که وجود داره دونه درشت هست و درصد شوریش هم کمتره. نمک آبی هم جزو نمک‌های گرون و کمیاب توی دنیا هست که از استان سمنان خودمون استخراج میشه. یه نمکی که رنگ خیلی قشنگی داره، از اون ور خب نه تنها سدیم خوبی داره بلکه پتاسیم خیلی بالایی داره، منیزیم خوبی داره و رنگ آبیش هم برمیگرده به ترکیب به نام سیلورین که در اون مقدار سیات است. ولی این هم یه مشکلی مثل نمک صورتی داره و اونم این که میتونه حاوی ناخالصی باشه و این ناخالصی ها تجمیعش میتونه برای ما دردسر ایجاد کنه. نمک های دیگه هم هستن مثل نمک کوشر، نمک مثلا حالا هاوایی و اینها که زیاد توی ایران نیستن و ما اونها رو بررسی نکردیم، ولی این نکته رو به طور کلی در نظر بگیرید. اون چیزی که ما از نمک میخوایم به طور معمول یک تمدهی ساده هست و خب دریافت مقادیر کمی سدیم و اینکه ما حالا از نمک یک انتظارات عجیبی مثل حالا دریافت برخی از مواد غذایی خاص یا خاصیت‌های درمانی داشته باشیم واقعا دور از انتظاره و نه تنها میتونه برای ما سودی نداشته باشه بلکه میتونه باعث دردسرمون هم بشه.